با درود، عرض ادب خدمت دوستان عزیز. این جانب صخره‌نورد خالدی هستم با تجربه حدود 30 سال که این تجربه را در صخره‌های طبیعی و ناهموار از پدر و پدر بزرگم کسب کردم که پدر و پدر بزرگم شغلشون همین بوده و امروز اومدیم خدمت دوستان. در این پارت شما میبینید که نحوه تناب بستن به صخره‌هایی که ناهموار هستند. شاید این سال برای شما عزیزان پیش بیاد که برای چی از تناب کوهنوردی استفاده نمی‌کنید. دوستان عزیز، ما در صخره‌ها تناب کوهنوردی، این را باید همگی بدونیم، تناب کوهنوردی برای جایی ساخته شده که صخره‌ها هموار و صاف می باشد و تناب کوهنوردی در صخره‌هایی که مثل اینجا بالکن دارد یا ناهموار می باشد به کار نمی آید و ما از تناب‌های معمولی استفاده می کنیم و امروز به شما آموزش میدیم که چجوری باید این تناب معمولی را به صخره بند و بست کرد. امیدوارم شما ما را مورد لطف و عنایت خود قرار بدهید، با ما همراه باشید. در آینده نزدیک انشالله به شما آموزش خواهند داد که جاهایی که تناب رو نیست و صخره‌هایی که باید بدون تناب در آنها حرکت کرد آموزش می‌بینید. خب دوستان، ما باید قبل از هر چیزی اینو بدونیم که تنابی که میخوایم بالای صخره ببندیم برای تناب تیرک نام دارد و این تناب باید جوری بسته بشه که مطمئن باشی این تناب سفت است و جایی که تناب را میبندی باید مطمئن باشی که کنده نمیشه. خب دوستان عزیز، باید اینو بدونید که شمایی که میخواید توی صخره حرکت کنین 100% هدفی دارید و شاید هدف شما برداشت عسل کوهی باشه و باید اینو بدونید که وقتی میخواید توی این صخره برید باید حتما یه چیزی باشه که اونجا شما روی اون وایسید و شما رو نگه داره. پس همینجوری بدون بستن چیزی به صخره نمیتونید توی صخره خودتون رو نگه دارید. ما این چهارپایه برای شما از آن برای آموزش درست کردیم که میبینید توی دست من که میخوایم ببندیمش الان و برای شما توضیح بدیم. وقتی رفتی توی صخره باید روی چهارپایه وایسی و نحوه بستن این چهارپایه را ما میخوایم به شما از آن آموزش بدیم که این چهارپایه حتما جایی است که باید با 2 تناب مهار بشه که در هیچ صورتی نچرخه. پس با ما همراه باشید و تماشا کنید. انشالله در پارت‌های بعدی به شما آموزش خواهد داد که چجوری باید از تناب توی صخره استفاده کرد و از صخره بالا و پایین رفت. این تناب ها حتما این 2 تا تناب باید یکیشون یک سمت این چهارپایه باشه و یکیشون یک سمت. این حالت یک ترازو برای شما داره داخل صخره. خب دوستان،
شاید برای شما سوال باشه که من این تناب را برای چی میخوام ببندم به کف ترازو. این تناب وسط است که بازم تناب تیرک نام دارد و این تناب ما میبندیم به پایین ترازو که اگه از صخره پایین اومدید و برای بالا رفتن دچار مشکل بودیم، چون بالا رفتن با تناب از صخره یک کم سخت‌تر از پایین اومدن. و اگه جایی بود که ما پایین اومدنش راحت تر باشه دیگه به بالا نمیریم و به پایین صخره میایم با این تناب که انشالله در پارت‌های بعدی به شما نحوه اومدن پایین از تنابم آموزش خواهیم داد. ما این تناب رو به وسط ترازومون می‌بندیم در سمت وسط، همین جایی که این تناب به این گوشه و این تناب به یک سمت ترازو برای مهار ترازو به صخره است. این تناب هم برای اومدن پایین و بالا رفتن صخره به وسط ترازو می‌بندیم. تناب ما باید طوری بسته بشه که دو طرف ترازو ما ثابت وایسه، به یک سمت کشیده نشه. شما حتما باید از گره هایی که توی تناب میندازید مطمئن باشید که باز نشه. و این تناب نارنجی رنگ که در دست من بینی، این بازم تناب تیرکی است که از بالای صخره بسته شده و به پایین اومده. شما باید همیشه در نظر داشته باشید جاهایی در صخره وجود داره که ممکنه تناب شما زمانی که توی فشار میره و شما دارین از تناب به پایین میای یا بالا میرید حالت چاقو داشته باشه و تناب شما را توی فشار با بازی تناب پاره کنه. اینا باید همیشه در نظر بگیرید که تناب شما باید زمانی که از صخره داری پایین و بالا میاید از جاهایی که مانند چاقو عمل میکنن رد کنید. سر تناب تیرک بالاست که ما میبندیم به بالای ترازومون و همزمان که میبندیم باید ترازوی ما به صورت متعادل و هم سطح وایسه. 4 تناب ما داریم در این ترازو که باید هر 4 تناب تحت فشار قرار بگیرن. ما برای صفر کردن تنابای ریشه بندمون برای مهار ترازوی جیبه به 2 تا آلموتور محکم احتیاج داریم. جایی که صخره داخل کفش درختی یا سوراخی نداره و 2 تا آلموتور حتما ما داشته باشیم که برای نگه داشتن تناب مهار از آنها استفاده کنیم. آلموتورا باید جایی باشه که محکم بیسته و تناب ما را محکم نگه داره، بتونیم تناب خودمون را صفر کنیم. دوستان در نظر داشته باشین که این مهمترین نکته صخره نوردیه که تناب شما باید صفر به صخره وایسه.
چسبیده باشه و از صخره فاصله نگیره. حالا در صورتی که صخره تنابا فاصله بگیرن، زمانی که شما تو صخره اونا انشالله در پارت بعدی به شما آموزش میدم که چه حرکاتی باید انجام بدید. تناب تیره که شما از صخره فاصله داره و شما میخواید اونا مهار کنید و بچسبونید به صخره ای که بالکن داره، باید همیشه آلموترایی که برای شما توضیح دادم یکیشون در سمت چپ و یکیشون در سمت راست به سینه صخره زده باشن تا بتونید شما تنابهای مهار خودتون رو سیو کنید تا اون ترازوی شما را بچسبونه به صخره. خب دوستان، اینم عسل و روغن طبیعی، روغن حیوانی و عسل صخره‌ای که دستاورد خودمون است و الان بچه‌ها میخوان استفاده کنن. اما هم بگی که سرکمه دوستان وقتی دوباره جناب ترازمون رو کشیدیم بریم بندازیم که قبلا توضیح داده بودیم. این الان نوک صخره ما حالت چاقو رو ایجاد میکنه و احتمال داره هر لحظه تناب ما توی فشار بازی بکنه و این تناب پاره بشه. پس ما باید تنابمون رو جایی قرار بدیم که تناب ما پاره نشه. این تو که صخره حالت چاقو و تیز داره. درزی که تناب برسون پسش بگیر توی سنگ فرار نکنه و اینجا قسمت تنابمون بازم باید جایی باشه که خودش رو نگه داره از زیر سنگ. باید همه جوانب را در نظر بگیرید دوستان. یعنی شما از هر چیزی مهمتر است. گره هایی که شما میزنید ممتد باید باشه و محکم. خب دوستان، اگه در نظر داشته باشید الان تناب ترازوی ما از صخره فاصله داره و ما میخوایم این تناب رو اون ترازو رو بچسبونیم به صخره که هم جوری که قبلا گفتم به شما. نوید اون تناب بیا سینه کنه. شما باید این تناب رو با آلموتری که قبلا برای شما توضیح دادم و در اینجا نگه داشتم و زدم ببندید تنابتون رو. جو نزدیک که قشنگ بگیرید. و اینو همیشه بدونید که این تناب ترازوی شما، تناب مهار، تعادل ترازوی شما را هر جایی که میخواد نگه دارید حفظ میکنه و همونجا میتونید تنظیم کنید و قرار بدهید ترازوی خودتون رو. از نتیجه میگیریم مهمترین نقطه صخره نوردی تناب‌های مهار شماست. ازمون بگه. خب دوستان، اگه توجه داشته باشید
بالکن صخره ما حدود 5 متر از صخره فاصله داره نسبت به تنابی که ما الان اینجا داریم. پس ما حتما مهار میخوایم و مهار باید که تناب ترازوی ما به صخره نزدیک میکنه و نگه میداره. امیدوارم که پیج ما را در کانال یوتیوب اگه علاقمند به صخره نوردی هستی دنبال کنید تا بتونیم در آینده نزدیک به شما توضیحات بیشتری ارائه بدهیم. اینا همیشه در نظر داشته باشید دوستان. آلموتری که شما به صخره میزنید باید مخالف جهتی باشه که تناب شما حرکت میکنه، چون اگه رو به تناب باشه احتمال هر لحظه در رفتن از توی سوراخ صخره داره. پس باید ما همیشه اطمینان کامل را داشته باشیم از تناب سربند ما که باید همیشه وزن سنگینتری از وزن خودتون به اون تناب آویزون کنید تا متوجه بشید که سربند شما محکم بسته یا تناب شما محکمه. بله دوستان، این نکات را باید همیشه نکات ایمنی هستن که در نظر بگیرید. دوستان همیشه در نظر داشته باشید که وزن شمایی که داخل صخره میرین حتی وزن این تناب حاصل بر مقیاس ضریب باید حساب کنید. وزن خودتون یعنی اگه داخل صخره هستی هرچی ارتفاع بالاتر بره شما مبنا به هر کیلوگرم باید بر مقیاس ضریب حساب کنید و تناب شما قدرت تحمل او وزن را باید داشته باشه، یعنی به ازای هر کیلوگرم وزن شما 10% اضافه میشه در ارتفاع بالا.